نیکی کن و در دجله انداز، باقی هم نداره دیگه. دنبال باقیش باشی حالت بده. درمان شلوغی ذهن که بیماری اعتیاده، بیماری ذهنه. ذهن مکاره، فریبکاره، دغلکاره. ذهن نمیذاره تو اینجا نشستی خوش باشی، میبرد تو رنجش دیروز. اونو آروم میکنی میبرد تو ترس فردا، اونو آروم میکنی میبرد تو خشم اکنون، اینو آروم میکنی میبرد تو قضاوت، اونو آروم میکنی میبرد تو مقایسه. نمیذاره اینجا نشستی کیف کنی. بشناس اینو. ذهن، هویت‌های ذهنی تو بشناس. درمان شلوغی ذهن فقط رابطه با خداونده. دعا و مراقبه، نیایش، سکوت، دقت، تمرکز، عشق بازی. عشق بازی شیوه رندان براکش باشد. عشق شیریست قوی پنجه و میگوید فاش، هر که از جان گذرد بگذرد از بیشه ما. بله که سخته. باید صبح زود بلند شی، باید کتاب بخونی، همسرت قر میزنه باید درکش کنی، همسایه بالایی جیغ میزنه باید بفهمیش، ماشین پشتی بوق میزنه باید رد شی. سخته. از رنج کشیدن آدمی هور گردد. قطره چو کشد حبس صدف دور گردد. این همه آب تو دریا، چرا اون یه قطره میشه مروارید؟ آره، پروسه درد یعنی رشد. بعضی وقتا خیلی از آدما درد میکشن اما درسشو یاد نمیگیرن، فقط درد میکشن. نه، اگه درد میکشی درسشو یاد بگی. برادر یکی از دوستامون مرده بود، یه خانومیه، بهش گفتم داداشت مرده درسشو یاد بگی. یه نگاه من که گفت داداشم مرده چه درسی یاد بگیرم؟ گفتم درس قدر همدیگر رو دونستن و زندگی آه و دمه. اگه امشب آخرین شب زندگیت باشه چطور میخوای زندگی کنی؟ بازم میخوای بری قضاوت کنی و مقایسه کنی و برنجی؟ واقعا برای اینو من اومدم این دنیا. دعا و مراقبه. زمانی که من با خداوند صحبت میکنم دعا میشه. بسترشو مهیا کن، یه شمعی روشن کن، یه موزیکی بذار، سجاده دلتو پهن کن. من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گل دسته سر. این سهراب سپهری روحت شا. بریم رفیق پیدا کنیم مثل سهراب سپهری، آدم دوزاری که همه جا هست دیگه. یه چیزی رو پیدا کنیم که یه بیت از حافظ برای ما بخونه، یه چیزی از مثنوی به ما بگه، یه جمله زیبا بگه که دگرگون کنه ما رو. دعا بار روانی بسیار زیادی داره. اگه میخوای متوجه شی باید آماده باشی. یعنی چی؟ شاگرد اگه شاگرد باشه استاد از راه میرسه. اگر شما آماده باشی تو صف نونوایی یه نفر با یکی داره دعوا میکنه، یه حرفی میزنه، زندگی تو رو متحول میکنه، اگه آماده باشی. اگه آماده نباشی 150 تا استاد مثبت اندیش هم بشینن بالا سرت، زی خیال باطل. پس برو خودتو آماده کن. با چی؟ با دعا. ای خالق مهربان، ای قدرت برتر، ای مرکز اصلی جهان هستی، ای کسی که ضربان قلب من را منظم و تنظیم کننده هستی، ای کسی که مهر مرا به مادرم دادی، ای کسی که مهر فرزندم را به من دادی، ای کسی که مرا از ته چاه در آوردی، عزیز مصر کردی. گوش کن، من آماده هستم تا با تو تجدید عهد کنم، باورت کنم، ایمانم رو قوی تر کنم، چون نیاز منه. ما جامعهمون نیاز به دانشمند مهندس دیگه نداره، دیگه دکتر لازم نیست تو این دنیا بیاد. ما نیازمند انسان‌های عاشق هستیم.